جمله سادات امام رضا منو ببخشید آقا، بگم یا رسول الله عجب سفارش های شما رو عملی کردم. جانم خبره های روزه هنوز چند روزی از رحلت رسول الله نگذشته بود، مردم اومدن در خونه شو آتش زدن. ای وای با حسن شکار کردن، مثل فردایی که بدن آقا امام مجتبی را تشییع جنازه می کردن. اونا نجیب دستور داد جنازه آقا رو تیر جنازه شو تیر باران کردن. چه تشییع جنازه امام رضا. اینه تو بخونم قدر عشق چشم تو بدون. ببین برای کدوم آقا داری عشق میریزی؟ آقا غریب مدینه، آقا امام مجتبی که خود رسول الله فرمودن، آقا رسول الله بی بهره از فروغ ولای تو یا حسن مشمول این حدیث پیامبر نمی شود. چی فرمودن رسول الله؟ هر دیده ای که گریه کند بر حسن، اون